داشتم با خودم فکر میکردم که ما اومدیم یه دونه باتری 12 ولت ساختیم، به تفسیر مشاهده میکنید. خب اومدیم ساختیم. خب ما اینو چطوری میخوایم شارژ کنیم؟ خودتون میدونید ولتاژ با شارژ باتریمون 14.3 ولت، درسته؟ خب این 14.3 رو همینطوری بزنیم باتری خراب میشه. باید یه دونه شارژر اتوماتیک داشته باشه که دست برقضا یکی از پروژه‌ای که امروز داریم میسازیم شارژر خودکاره. سلام، چطور رفقا؟ خوش اومدید به جدیدترین ویدیو. بچه امروز میخوایم براتون یه دونه شارژر درست کنیم، شارژر باتری 12 ولت با همیشه توی کانال گفتم قیمت‌های پایین که خیلی هم از قضا قیمتش پایینه، با 10-20 هزار تومان فکر کنم، نمیدونم چقدره، ولی میخوایم براتون بسازیم. بریم سراغ ساختش. خب بچه همونطوری که گفتم چیزای ساده احتیاج داریم. به ترانزیستور PNP TL431 احتیاج داریم. TL431 خب LED قرمز و LED سبز. به پتانسیومتر 10 کیلو احتیاج داریم. مقاومت 4.7 کیلو اوم و 1 کیلو، 3 تا 1 کیلو همینا. بریم سراغ ساختش. خب ببینید پایه های این ترانزیستورمون، رگولاتورمون چطوریه. این کاتود، این آنود، اینم رفرنسه. خب قسمت منفی LED مون رو منفی، ببینید این منفی، این مثبته. خب منفی میاریم به اینجا وصل میکنیم به کاتودمون. بعدش میاریم مقاومت 1 کیلو اوممون رو به بازم کاتود وصل میکنیم به این صورت. حالا این دوتا رو وصل کنیم. خب این دوتا رو وصل کردیم. حالا مثبت الیمون رو میاریم و دوباره به کاتود وصل میکنیم به این صورت. خب حالا ببینید این بالا مثبت، این پای منفی مثبت LED رو دارم میگم. بعدش به هم وصل میکنیم. خب بعدش به این قسمتی که زدیم، درسته، به اینجا به قسمت مثبت LED مون یه دونه مقاومت 1 کیلو باز اضافه میکنیم به این صورت. اینم اضافه کنیم. خب حالا باز یه دونه مقاومت 1 کیلو میاریم و از قسمت منفی LED مون که اینجا میشه و قسمت مثبتشه به آنودمون که پایه وسطیمون میشه مقاومت رو اضافه میکنیم به این صورت. نه اضافه کنیم. خب حالا پتانسیومترمون رو میاریم و پایه رفرنسمون رو وصل میکنیم. خب حالا ببینید از پایه وسطی پتانسیومترمون به 1 کیلو اوممون دوباره یه دونه سیم اضافه میکنیم. خب حالا مقاومت 4.7 ولتمون رو 4.6 فرق میکنه، 1 کیلو این ور فرق میاریم و به این صورت به اینجا وصل میکنیم. بچه حالا به یه دونه دیود شاتکی احتیاج داریم. دیود شاتکی فکر کنم 5408 باشه، فکر کنم. خب ببینید دیود شاتکیمون رو میاریم و به این صورت ببینید قسمت منفی رو به اونور باشه. همه این 3 تا پایه ها رو همشون رو وصل میکنیم بهش. اینطوری باید باشه. ببینید این مقاومت به اینجا، این به اینجا، اینم به اینجا، اینم وصل کنیم. این شد ظاهر کلی ماجرا. حالا قسمت های مثبت و منفی ورودیمون رو میخوام واسهتون بگم. خب یه دونه به شارژر 13 ولت 14 ولت 13.7 ولت احتیاج داریم که من از این استفاده میکنم. خب حالا منفی مثبت اون کجاست؟ ببینید بچه همه منفی ها اینجاست. منفی ورودی، اینم از مثبتش. ببین مثبت اینجاست. خب حالا باتریمون رو هم میاریم. باتری هم اینه دیگه، درسته. خب منفیمون کجاست؟ منفیمون باز اینجاست. مثبتمون هم پایین اول دیود شاتکی، آخر دیود شاتکی دیگه. اینم بس کنیم. خب ببینید من نور رو کم کم میکنم که بهتر بشه.
ببینید همونطور که دارید میبینید، ببینید این چراغ سبزمون روشن، یعنی داره شارژ میکنه. درسته؟ وقتی هر موقع این تبدیل به قرمز شد یعنی شارژ تموم شده. قرمز یعنی شارژ تموم شده و میتونیم ازش بهره کامل رو ببریم. ببینید داغم نمیکنه، اینم داغ نمیکنه. تستش هم QC هم به قول بچه ها پس میده. QC واقعا خیلی خوبیه. خیلی خوب، اینم از این ویدیو. امیدوارم خوشتون باشه. بچه ها کانال منو حتما سابسکرایب داشته باشید که ویدیوهای جالب و خیلی زیادی رو واسهتون میخوایم آپلود کنیم. خیلی خوب، خسته نباشید.